زمانی که جنبش سبز در ایران در اعتراض به تقلب در انتخابات به حرکت افتاد، شعاری که مردم آخر سر میدادن یکیش این بود که اوباما یا با اونا یا با ما. یعنی چی؟ یعنی ما نمیخوایم شما دخالت کنید یا موضع بگیرید؟ خیلی واضحه. امروز که مرگ بر دیکتاتور و خیلی چیزهای دیگر رو مردم میگن، برای خودشون که نمیگن، برای مصرف بین‌المللی هم میگن. به شماها کلیپ میفرستن، به VOA، به BBC، به ایران اینترنشنال، به تمام رسانه‌های فارسی زبان. واسه چی میفرستن؟ برای که صداشون باشید در کشورهایی که هستید، که فلان نماینده کنگره یا فلان نخست وزیر در کانادا یا به هر حال فلان نماینده پارلمان اروپا موضع مشخصتری رو بگیره در حمایت از خواست مردم ایران، که خواستشون آزادی است، خواستشون حاکمیته، خواستشون تصمیم گیری برای خودشونه. نه اینکه یک کشور خارجی بیاد دولتی جانشین تعیین بکنه، یا این اقدامات که هرگز خواسته مردم ایران نبوده و نیست و نه انتظار ما از دنیا این هست که اونجوری فکر بکنه. اینو کاملا مشخص و واضح گفتیم. بنابراین تنها کسانی که سعی میکنن این تخم لق رو برای ایجاد تردید در اذهان همگان ایجاد بکنند که وای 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 وای، اینو بهش میگن دخالت خارجی. نه، دخالت نیست. شما اگه فشار روی دولت آپارتاید نمیذاشتید، آقای مندلا 7 کفن پوسونده بود تو زندانش. اگر در ونزوئلا حمایت نشه از خواست مردم ایران، وقتی یکی از مقاماتشون قانون کشور رو زیر پا میذاره، مردم ونزوئلا نگفتن که ما میترسیم بگن دخالت شده در امور داخلیمون. خب ایران هم مستثنا نیست. چرا اصلا از من میپرسید؟ از همین جوونا بپرسید. اگه مهسا الان زنده بود بهتون چی میگفت؟ اگه ندا آقا سلطان الان زنده بود چی بهتون میگفت؟ و خیلی های دیگر. واسه این نرفتن اونجا که امروز بگن خامنه‌ای بره جاش مجتبی بیاد. واسه این میگن که این رژیم کلاً باید بره. رژیم داره سعی میکنه بگه که نه، این مسائل مربوط به خودمون هست. و یه اصطلاحی به کار ببرم برای اونا که اهل ورق هستید، میدونید که ورق بازی وقتی خیلی دیگه کهنه بشه باز انداخت دور یه بسته جدید گرفت. جمهوری اسلامی همون بسته قدیمیه رو دارن فقط بر میزنن و ورقای مختلفی رو میکنن. ما اون دست رو انداختیم دور، یه دست جدیدی مردم میخوان و این بحثا مربوط میشه به اون بسته قبلیه. یک سری ذهنیت‌های کهنه که با واقعیات امروزی و خاص مردم ایران اصلاً جا نداره. مثلا لازم نیست من به شما اینا رو توجیه بکنم، از خود همین جوانا امروز بپرسید. و اتفاقاً اعتراضشون به دنیا این نیست که بایستی از ما حمایت بکنید. اعتراضشون به دنیا این هستش چرا نمی کنید؟ دیگه بیش از این چی بخواین از ما که با دست خالی داریم جون میدیم از صبح تا شب. گوله تو مخ بچه‌هامون میزنن فقط به خاطر اینکه خواستشون آزادی است. حالا یا ما میتونیم بگیم نظام جمهوری اسلامی که با بعضی‌ها دست همکاری خودش رو داده در نه تنها سرکوب مردم خودش، بلکه حتی تجاوز و تعرض به کشورهای دیگر، خوبه که اونا دخالتشون کاملا مورده، ولی اگه از بیرون کسی بهشون اعتراض کنه اینو اسمشون میذارن دخالت در امور داخلی. من این بحث رو نمیخرم، فکر کنم بیشتر شما هم نمیخرید. پس تردید ایجاد نکنیم در اذهان خودمون. ما به هیچ عنوانی استقلال و آزادی واقعیمون رو در گروی هیچ سیاستی نخواهیم گذاشت، ولی مبنای همکاریمون و خواستمون و در آن واحد به خصوص در این مراحل حساس فرق اونهایی که امروز به ما کمک کردن و اونهایی که به ما پشت کردن رو خواهیم دونست. این اون حسابی است که بایستی جهانیان بکنن در پاسخگوییشون و حمایت از خواست مردم ایران امروز یا عدم اون، تا نگران این باشن که بهشون این اتهام زده میشه که دخالت کردید یا نکردید. دخالت در حفظ حقوق بشر یک امری واجب
یک امریست واجب، وگرنه دادگاه کیفری بین‌المللی اصلا به وجود نمی اومد. حق بشر وقتی که کاملا ساقط میشه و دستش بسته است در کشورهایی که به این اندازه درش حکومت توحش هستش، بدون یک نوع مداخله خارجی امکان ناپذیره. نمیگم لشکرکشی، ولی اگه میخوان یه راه پر کردن این صندوق‌ها رو پیدا بکنید، شایدش راه این باشه که تمام اون پول‌های پولشویی شده‌ای که نمایندگان و آقازاده‌های رژیم در خیلی از کشورها من جمله کانادا دارن، اون رو فریز کنید، جاش بدید به کارگرای گشنه ایران که بتونن با خیال راحت‌تر اعتصاب بکنن. چرا که نه؟ چرا که نه؟ میتونه یکی راهش باشه. ما به همون اندازه که از خودمون انتظار عمل داریم، از دنیا هم داریم. ما که به دنیا نگفتیم بیاین برای ما حکومت تعیین کنید. ما از دنیا نخواستیم که بیاد از یک گروه خاص یا حزب خاص یا شخص خاص پشتیبانی بکنن. ما فقط به دنیا میگیم مردم ایران حق دارن توسط نمایندگان منتخب خودشون در یک انتخابات آزاد تعیین آینده و سرنوشت خودشون رو در یک پروسس دموکراتیک بکنن. ما فقط میخوایم شما از این اصل و از این پرنسیپ حمایت بکنید بدون هیچ موضع‌گیری خاصی. بیش از این چیزی نمیخوایم. لااقل من نخواستم. و در این مورد فکر میکنم دقیقاً آن چیزی که هر روز همیهنانم از من میخوان که انتقالش رو به جهانیان و به مسئولین و تصمیمگیران بگیرن، دقیقاً این هست که از خواسته ما مردم حمایت بشه از هر روشی که میتونن داشته باشن. حمایت با مداخله خیلی فرق داره واضحاً. این رو لااقل برای خودمون روشن بدونیم. مرسی.